سلام رفقا، حالتون چطوره؟ من دانیال مهدی صفتم، اینجا رسانه دنیتک. اومدم باهاتون درباره اینکه چه جوری سرعت گوشیتون رو بیشتر کنید یا اینکه چه پارامترهای موقع خرید گوشی مهمه که سرعت گوشیتون بعدها تو استفاده مشکل بر نخوره باهاتون صحبت کنم. اول بریم سراغ این که ببینیم چه پارامترهای موقع خرید گوشی مهمه که بعدها توی استفاده ازش به مشکل بر نخورید. اولین چیزی که مهمه حافظه رم گوشیه. حافظه رم گوشیه که این روزها توی بازاره معمولاً 4، 6، 8 و یه سری گوشی‌های بالا رده و پرچمدار 12 و 16 گیگه. حالا نیازی است که حتما برید گوشی بالا رده بخرید. مثلا تو بازه قیمتی 5 تا 10 تومن اکثر گوشی حافظه رم 6 و 8 رو دارن. ترجیحاً اگه بودجهتون میرسه حافظه 8 گیگ و 6 گیگ رو بگید. سراغ گوشی‌های با حافظه رم 4 گیگ نرید. پارامتر بعدی که توی سرعت گوشیتون میتونه تاثیرگذار باشه میزان حافظه داخلی گوشیتونه. گوشی‌های این روزهای بازار تو دسته میان رده معمولاً 128 گیگ و 256 گیگ حافظه داخلی دارن. همون حافظه 128 هم اگه خیلی عکس و فیلم نمیگیرید براتون کافیه. چرا که هر چقدر حافظه داخلی گوشیتون بیشتر پر باشه، درصد بیشتری ازش پر باشه، سرعت گوشیتون کاهش پیدا میکنه. پس اگه خیلی از گوشیتون استفاده میکنین، خیلی عکس و فیلم میگیرید یا فیلم زیاد دانلود میکنید یا هر کار دیگه ای میکنید که حافظه داخلی گوشیتون رو بیشتر پر میکنه، سراغ حافظه 256 گیگ و بالاتر برید. پارامتر دیگه ای که بیشتر از دوتا پارامتر قبلی تو سرعت گوشیتون میتونه تأثیر داشته باشه پردازنده گوشیتونه. درباره اینکه کدوم پردازنده بهتره و چه مشخصاتی باید داشته باشه که بعدها باهاش مشکل بر نخورید یه ویدیو کامل میسازم و بعدم بهتون توضیح میدم. دنی، من گوشیم پوکو ام3 پروه 2 سالی میشه خریدمش. تازگی سرعتش خیلی اذیتم میکنه. راهکاری واسه بهتر شدنش داری؟ گوشیتو مگه من خریدی؟ نخریدی. من به تو که راهکار نمیدم ولی به شما میگم. راهکار واسه افزایش سرعت گوشی خیلی زیاده. ولی بذار ازش چند تا سوال بپرسیم ببینیم که داستان گوشیش چیه. چند گیگ حافظه داخلی داره گوشیت؟ 128. چقدرش پره؟ حدود 80 90. خب میشه حدود 70-80 درصد حافظه گوشیت پره. این کاهش سرعت رو دقیقاً زمانی حس می‌کنی که کمتر از 30 درصد حافظه داخلی داری. وقتی که حافظه داخلی گوشی یا لپتاپتون که توی لپتاپ و پی سی و اینا میشه هارد در واقع بیشتر از 70 درصد پر باشه، گوشی یا سیستمتون کنتر میشه. اولین راهکاری که بهت پیشنهاد میکنم اینه که حافظه داخلی تو خالی کنی. خب من که کارت استی دارم، میتونم انتقال بدم خیلی هاشو به کارت استی. خب این کار خیلی خوبه. میتونی فیلم‌ها و عکساتو بریزی توی حافظه خارجیت یا همون کارت استی یا عامیانه بهش میگیم رم. اما یه نکته‌ای هم هست اینجا. اگه رمتون خراب باشه، سرعتش پایین باشه، خودش یه عامل میشه برای کند بودن سرعت گوشیتون. اما چجوری تست کنید که رمتون سالمه؟ یه سری فایل معمولاً فیلمو میریزید توی رمتون، فیلمو پلی میکنید. اگه توی پلی کردن فیلم مشکل داشته باشین، معلومه که رمتون داره درست عمل نمیکنه و همین باعث میشه که اگه فایل های دیگه ای بریزید توش و بخواید از اون فایل ها استفاده کنید، طبعا سرعت گوشیتون پایین. یه راه دیگه هم واسه تست رم وجود داره. اینکه رمو از گوشیتون در بیارید، از گوشیتون استفاده کنید. اگه تغییری توی سرعت گوشیتون حس کردید، پس احتمال زیاد که نه، یعنی دقیقاً رمتون خرابه و باعث کندی گوشیتون میشه. یه سوال دیگه ازت دارم. گوشیت چند گیگ حافظه رم داره؟ حافظه پردازشی گوشیت چند گیگه؟ 6 گیگ. خب از اونجایی که گوشیت یه گوشی میان رده است، 6 گیگ براش نرماله. ولی فکر کنم گوشیت نسخه 8 گیگ هم داشت. اگه گوشیت 8 گیگ رم داشت، این کاهش سرعت کمتر تو گوشیت حس میشد. یکی از دلایلی که گوشیتون کند میشه پر بودن حافظه رم گوشیتونه، حافظه پردازشی گوشیتون. چیزی که حافظه پردازشی رو پر میکنه نرم افزاره. نرم افزارهای پرمصرف یا سنگین مثل بازی‌های سنگین، مثلا کال آف دیوتی و پابجی. اگه این نرم افزارها رو گوشیتون نصب کردید، حالا یه مدتی ازش استفاده نمی‌کنید یا نرم افزارهای اضافی روی گوشیتون دارید، بهتره که اون نرم افزارها از روی گوشیتون پاک کنید تا تاثیرش رو روی سرعت گوشیتون ببینید. اگر هم یه گوشی قدیمی مثل J7 و J5 دارید، یه کاری میتونید انجام بدید. به جای استفاده کردن از نسخه اصلی نرم افزارها، مثلا فیسبوک، نسخه لایتشون رو نصب کنید. نسخه لایتشون به صورت رسمی توی پلی استور وجود داره و میتونید اونها رو از پلی استور دانلود و نصب کنید. سرعت بالاتری داره، حافظه رم کمتری اشغال میکنه و در مجموع نرم افزارهای سبکتریه. یه چیز دیگه هم هست.
که گوشی تو داره سنگین میکنه. حافظه کش میدونی چیه؟ نه چی هست؟ خب پس تا به حال اصلا پاکش هم نکردی و قطعا یه بخش زیادی از حافظه داخلی گوشی تو درگیر کرده. درباره اینکه حافظه کش چیه همینقدر بهتون بگم که پاک کردنش آسیب به گوشیتون نمیزنه. حافظه کش در واقع یه حافظه پنهانیه که تو پس زمینه داره استفاده میشه. وقتی به مرور زمان از نرم افزارها استفاده میکنید توی حافظه داخلیتون فایل کش تشکیل میدن و وقتی که مدت زمان طولانی از نرم افزارها استفاده کنید اون بخش کش بزرگ و بزرگتر میشه و حافظه داخلی گوشیتون رو پر میکنه و همین عاملی میشه برای کاهش سرعت گوشی. حالا بیاید چند تا راهکار بهتون بگم که حافظه کش رو پاک کنید از گوشی. یه سری نرم افزارها هستن مثل کلین مستر یا سی کلینر که توی پلی استور به صورت رسمی قابل دانلود و نصبه. البته این رو روی گوشی‌های قدیمی‌تر نصب می‌کنن. گوشی‌های جدید خودشون یه بخشی به عنوان سکیوریتی دارن که از طریق اون میتونین فایل‌های کش رو پاک کنین. اما من گوشی تو که داشتم چند روز پیش استفاده می‌کردم چند تا چیز دیدم که رو سرعت گوشیت قطعاً تاثیر داشته. یکیشون اون ویجت‌های اضافیه که روی صفحه اصلی گوشیته. هر چقدر اونا زیاد باشه در واقع اون نرم افزارهایی که ویجتشون روی صفحه داره تو پس زمینه اجرا میشه. از حافظه رمت داره استفاده می‌کنه، از سی پی یو هم داره استفاده می‌کنه. یه چیز دیگه هم روی گوشیت دیدم که پس زمینه زنده رو گوشیت بود یا به قولی لایو والپیپر بود رو گوشیت. اون اجرا شدن لایو والپیپر خودش باعث میشه که از حافظه رم و سی پی یو استفاده میکنه. مجموع این داستانهایی که روی گوشیت هست یه عامل بزرگ میشه برای کاهش سرعت گوشیت. اگه همه این کارا رو انجام بدی قطعاً سرعت گوشیت بهتر میشه. اما چند تا تریک هم بهتون یاد بدم. یه تریک هست که در واقع سرعت گوشیتون رو زیاد نمیکنه اما به شما حس بهتری موقع استفاده از گوشیتون میده. در واقع احساس میکنید که سرعت گوشیتون بیشتر شده. اونم افزایش سرعت انیمیشن های گوشیتونه. شما زمانی که دارید روی صفحه گوشیتون اسکرول میکنید یا مثلا توی مرورگر چیزی رو میخونید یا نرم افزاری رو باز میکنید، قفل صفحتون رو باز میکنید، در تمام این بخش ها داره نه انیمیشنی به شما نمایش داده میشه. شما میتونید سرعت این انیمیشن ها رو کم و زیاد کنید. زیاد کردن سرعت این انیمیشن ها در واقع سرعت گوشیتون رو زیاد نمیکنه بلکه یه حس بهتری توی استفاده از گوشیتون بهتون القا میکنه. اگه همه این کارهایی که تا الان گفتم و انجام دادید و بازم به اون سرعت مطلوبی که مد نظرتون بود نرسیدین، یه راهکار دیگه هم وجود داره، اونم ریست فکتوری کردن گوشیتونه. ریست فکتوری در واقع بازیابی تنظیمات کارخونه است. با انجام این کار گوشیتون مثل روز اولی میشه که خریده بودین. تمام اطلاعاتی که رو گوشیتون هست از نرم افزارها، از فیلم و عکس‌ها، شماره تلفن‌ها و اس‌ام‌اس‌ها پاک میشه. اما میتونید قبل از ریست فکتوری کردن ازشون بکاپ بگیرید، یه فایل پشتیبان تهیه کنید. زمانی که گوشیتون ریست فکتوری کردید اونا رو بازیابی کنید. اگه ریست فکتوری هم کردین و اون نتیجه مطلوبتون حاصل نشد، چند تا اتفاق ممکنه افتاده باشه. یکی اینکه در اثر استفاده کردن طولانی مدت از گوشیتون سخت افزارش مستهلک شده باشه و خب در مجموع گوشیتون قدیمی شده و دیگه اون راندمان قدیمش رو نداره. اما یه اتفاق دیگه هم میتونه افتاده باشه. سیستم عامل گوشیتون به مشکل خورده باشه که این مسئله با فلش کردن یه رام جدید یا یه نسخه قدیمی‌تر روی گوشیتون میتونه حل بشه. فلش کردن در واقع سیستم عامل رو به صورت کامل از گوشیتون پاک میکنه، در واقع گوشیتون رو فول وایپ میکنه و یه سیستم عامل جدید رو روی گوشیتون نصب میکنه. اینجوری ممکنه خیلی از مشکلات نرم افزاری هم که تا به حال داشتید حل بشه. اگه گوشی شیائومی دارید، من آموزش جامعش رو قبلا ساختم، میتونید بازم از این بالا ویدیوش رو ببینید. حالا تو ویدیوهای بعدی مشاوره خرید براتون آماده میکنم که وابسته به نیازتون توی بازه قیمتی‌های مختلف بتونید گوشی مناسب خودتون رو تهیه کنید که مثل این دوست عزیزمون بعدها به مشکل بر نخورید. مرسی که تا آخر این ویدیو هم با من همراه بودید. اینجا رسانه دنیتکه و باز هم میبینمتون. خوب شد؟ ناگرم. صدا نباید بدید، تکون نباید بخورید، پاتو زمین نباید بکشید. اول بریم صحبت کردن در به تب و قطن و پشتن نمیشه. صحبت کردن درباره اینکه کدوم پردازنده از چه مشخصاتی توش خوبه. البته این خالی بودن، البته این 30% بازم میدونم. یا برای گفتم اینجا لایو
پشت صحنه. حالا گیریم همه این کارا رو انجام دادیم و باز سرعت گوشیمون بهتر نشد دیگه. اون آشغالو بنداز دور دیگه، به دردت نمیخوره. اون گوشی دیگه به درد صاحب نمیخوره. خب بیا اینو بگیریم تا نیومده بیاد دهنمون سرویس.